نماند به زندان دوزخ اسیر، کسی را که باشد چنین دستگیر. نماند به دوزخ کسی در گرو، که دارد چنین سیدی پیشرو. برادران بزرگوار من، شخصیت باید ما خوب شناسیم. خم نخورد آن که شفیعش تویی، مایدهی قدر رفیعش تویی. حاصل گر نیست اطاعت مرا، هست امیدی به شفاعت مرا. دوستای خدا چی مقاله های زیبا داشتن. حضرت بهادی میگه آسان نبود بردن من جانب دوزخ، آسان نبود بردن من جانب دوزخ، آنجا مگرم احمدی مختار نباشد. دوزخ رفتن و دوزخ بردن من آسان نیست. میگه اگر جناب محمد صلی الله علیه وسلم در صحرای قیامت نباشد، شاید من دوزخ ببرد، اما دوزخ بردن من آسان نیست.